ناگفته‌های تاریخ ایران. با سلام خدمت همه بینندگان عزیز، علاقمندان به تاریخ ایران. با جلسه 14 از ناگفته‌های تاریخ در خدمت شما هستیم. امروز جمعه 18 مهر 1404 مصادف با 10 اکتبر 2025 به ناگفته‌های تپه حصار دامغان خواهیم پرداخت. مطابق معمول ابتدا با معرفی شخصیت‌های علمی و پژوهشگرانی که در زمینه این نقطه تاریخی از ایران تحقیق و پژوهش انجام دادن خواهیم پرداخت. این افراد اولینشون اریک شمیت هست، بعد رابرت دایسن و در نهایت ماریو توسی. امیدوارم که از معرفی این شخصیت‌ها و مطالب اصلی برنامه که توسط دکتر قدیری در مورد تپه حصار دامغان به عرض شما خواهد رسید لذت ببرید. روز بخیر. من امروز در مورد یه شخصیت نمیدونم کلمه خارق العاده رو براش به کار ببرم یا نه. به هر حال هم زندگی خیلی جالبی داره و همین که چقدر کارهای خاصی کرده و کارهای ارزشمندی کرده برای ایران و چقدر ایران به این آدم مدیون هست. آقای اریک فردریک شمیت، یا اونجوری که در حال اسم آلمانیش هست اریک فردریک شمیت. این آقا توی بادن بادن آلمان 1897 به دنیا میاد. پدرشون هم استاد دانشگاه بوده و وقتی که بچه بوده پدرشون فوت میکنه و به جای دانشگاه و به حال استاد دانشگاه شدن میفرستنش مدرسه نظامی توی کاستروویل آلمان. وفاتشون هم اینجا نوشتیم 1964 توی کالیفرنیا و خب البته باستانشناس خیلی برجسته‌ای هستن و خیلی کارهای عجیب و غریبی کردن توی ایران که اجازه میخوام روشون صحبت بکنم. همونطور که گفتم پدرشون توی نوجوانی فوت کرد، به مدرسه نظامی در کارلسروه فرستادنشون و موقعی که 17 ساله میشه جنگ جهانی اول شروع میشه و اینو به عنوان افسر ارتش آلمان میفرستن جبهه روسیه و توی جبهه روسیه اونجا خیلی به طرز شدیدی مجروح میشه و توسط نیروهای روسی اسیر میشه. بعد اینو میفرستن اردوگاه کار اجباری، به مدت 4 سال توی سیبری اسیر نیروهای روسی بوده و اونجا از اردوگاه فرار میکنه. یه به هر حال جوان 21 ساله از اردوگاه نیروهای روسی که خب میتونین حدس بزنین چقدر کار سختی بوده فرار کردن، فرار میکنه و تمام خاک روسیه رو پیاده از اونجا تا اروپا میاد در عرض چندین ماه. وقتی میرسه خونه توی آلمان میبینه که مادرش و 3 تا از کاربرادراش توی جنگ کشته شده بودن
به هر حال خیلی قدرت و تواناییش رو نشون میده. من اگه یه همچین چیزی رو شنیده بودم گفتم چه میشد اگر یه آدمی با این توانایی و با این اراده باستانشناس میشد و علاقه‌مند میشد به ایران، چه کارهایی که نمیتونست بکنه. به هر حال ایشون وقتی برمیگرده به جای سر به بیابون زدن میره برلین و شروع میکنه به تحصیل توی رشته انسانشناسی. بعد از اون سال 1923 به آمریکا مهاجرت میکنه و تو دانشگاه کلمبیا رشته باستانشناسی رو میکنه تحت نظر فرانس بوئاس. این آقای فرانس بوئاس هم آدم خیلی به حال خاصی هست، بهش میگن پدر باستانشناسی آمریکا که زندگی نامه خودش به حال مبحث یک جلسه دیگه هست. به حال میشه حد زد که چقدر آقای شمیت از استادش یاد میگیره و بعد از اون جذب دانشگاه پنسیلوانیا میشه، همون مؤسسه شرقشناسی دانشگاه پنسیلوانیا. از سال 1931 میاد ایران و شروع میکنه توی تپه حصار دامغان کاوش‌هاشو انجام میده. توی کتابش توی مقدمهش می‌نویسه که چقدر این کار دشوار بوده و چقدر بعضی وقتا پیدا کردن غذا و پیدا کردن آب برای خودش و تیمش چقدر طاقت فرسا می‌شده، ولی با این حال این کار رو انجام میده. بعد از اون یه مدتی توی تپه ری کار میکنه. از سال 1934 و تا سال 1939 هم روی تخت جمشید کار میکنه و اون یه بخشی از تخت جمشید رو که تا اون موقع نمیدونستن ایشون کشف میکنه و تمام اون لوح‌های هخامنشی که ما میشناسیم و راجبش این همه صحبت میشه در دانشگاه شیکاگو هست رو ایشون پیدا میکنه. اونم داستان خودش داره. حتما خیلی از دوستان میدونن که دلیل اینکه این در واقع تبلت ها سالم مونده اینه که به صورت اتفاق یا عمدی اسکندر تخت جمشید رو به آتیش میکشه. اگر غیر از این بود اون تبلت ها پخته نمی شدن و امروز ما این تبلت ها رو نداشتیم و این اتفاقی که هم شیرین هست و هم تلخ هست باعث شده که ما اون تبلت ها دسترسی بهشون داریم. بعد ایشون یک کار فوق‌العاده دیگه ای که حالا خارق العاده دیگه ای که انجام میده اینه که با خانمش تصمیم میگیرن که خانواده خانمش توی هوانوردی بودن، هواپیما داشتن و خودش هم خلبان بوده، یعنی خلبانی میدونسته و اینها تصمیم میگیرن با هزینه خودشون، یعنی بیشتر هزینه خود خانمش و خانواده خانمش هلن، تصمیم میگیرن که سایت های باستانشناسی ایران رو از بالا عکس برداری بکنن و ما داریم صحبت میکنیم از حدود 100 سال پیش و به حال تکنولوژی 100 سال پیش، موقعی که عکس برداری یک چیز خیلی خیلی جدیدی بود و این و خانمش یه هواپیمای خیلی کوچیک رو میارن ایران و همونطور که گفتم با هزینه شخصیشون این دستگاه‌های عکاسی خیلی بزرگ اون موقع رو وصل میکنن و جالب هست که خودش شخصا میره پیش رضا شاه و اجازه عکاسی از سایت های باستانشناسی ایران رو
شخصا از خود رضا شاه میگیره و بعد خودشون هزاران کیلومتر روی ایران سایت های مختلفی که تا اون موقع وجود داشته و ازش خبر داشتن پرواز میکنه. با این دوربین بسیار سنگینش خودش تعریف میکنه که انقدر این دوربین سنگین بود و انقدر هواپیمای ما کوچیک بود که ما حتی آب به اندازه کافی نمیتونیم داشته باشیم. بارها این اتفاق میافتاد که توی صحرای خشک مجبور میشدیم پایین بیایم، بعد تازه میگشتیم دنبال غذا و دنبال آب. و خب طبیعتاً با اون تکنولوژی اون موقع گفتن این که خب اینا اینجا دارن چیکار میکنن، اینها کی هستن و چرا باید با هواپیما اونجا فرود بیان، به مردم محلی قاعدتاً سخت میشده. بارها توی دردسر میافتن با به حال حکومت‌های محلی ایران و تعریف میکنه که به هر حال این کار بسیار بسیار دشواری بوده و میتونیم تصور کنیم که با دوربینای اون موقع اینها این توانایی رو نداشتن که همون موقع ببینن که خب عکسی که گرفتم خوب شد، نور خورد، مثلا زاویه‌اش درست بود. بارها این اتفاق میافتاد که چاپ میکردن برمیگشتن که دوباره عکس رو بکنن و این زوج سایت های ایران رو عکاسی میکنن. برخی از این سایت هایی که اینها عکاسی کردن از بالا دیگه وجود نداره به دلایلی که مثلا آقای دکتر در مورد تپه اصال میفرمایند و اتفاقات دیگه ای که روی این سایت ها اتفاق افتاده یا بخشی از این عکسایی که گرفتن باعث شد که اصلا میدونید به هر حال نقشه برداری اینها روی این بیس عکسای اینها خیلی هاش انجام شده. به هر حال کار خیلی خیلی بزرگی انجام میده و خیلی توانایی خیلی خاصی هم داشته این آدم. متاسفانه خانومش در 26 سالگی توی زایمان اولش فوت میکنه و بعدا ایشون دوباره ازدواج میکنه و 2 تا بچه دیگه دارن ایشون. و انقدر درگیر کارهای شبیه به این میشه که در سال 1964 وقتی فوت میکنه بسیاری از پروژه‌هاش نیمه تمام باقی مونده. 6 تا کتاب ازشون باقی مونده. یکی در مورد تخت جمشید هست و تپه اصار هست و به حال همونطور که عرض کردم خیلی از کاراش به این نمیرسه که تمومشون بکنه. و وقتی در مورد زندگی این آدم فکر میکردم و کارهایی که به هر حال برای ما کرده بدون اینکه نه تنها بابتشون پولی بگیره که از جیب خودش و خانوادهش خرج میکنه، این سوال مطرح میشد برای خود من که کدوم خیابون رو مثلا ما توی کدوم شهرمون به اسم آقای شمیت گذاشتیم، کجا از این آدم یا مثلا آقای آرتر پوپ یا آقای مکوان که مثلا 18 سال در ایران کار کرده کجا ازشون تقدیر کردیم، چجوری تقدیر کردیم، چجوری اومدیم از آقای مثلا آرتر پوپ که مقبرش بغل زاینده رود هست چند بار مثلا مقامات حکومتی ما رفتن اونجا به حال طبق رسمای که وجود داره مثلا گل بذارن روی مقبره همچه آدمی که 22 سال از زندگیشو برای ایران زحمت کشیده، بعدش هم قبلش هم اونجاست، اینقدر در واقع دلبستگی داشته. این آدم هم یکی از هموناست که چقدر ما بهش مدیونیم و کاش یک روزی یک راههایی رو پیدا بکنیم که از آدم‌هایی مثل ایشون تقدیر بکنیم. خیلی ممنونم از توجهتون. خیلی ممنون مجید جان. من افتخار دارم که رابرت دایسون رو به بینندگان عزیز معرفی کنم. دکتر رابرت دایسون یکی از شخصیت‌های مهم و تاثیرگذار باستانشناسی ایران
و جهان هستند. ایشون در سال 1927 در پنسیلوانیا متولد شدند و زندگی جالبی داشتن. در سن 17 سالگی به خدمت نیروی دریایی در اومدن و بعد از پایان اون کارشناسی هنر در سال 1950 از دانشگاه هاروارد گرفتن و در نهایت در سال 1966 دکترای مردم شناسی و انتروپولوژی رو هم از هاروارد دریافت کردن. رساله دکتریشون اکتشافات آکروپول شوش و مشکلات شوش A، B و C هست نامش و برای این رساله به عنوان دستیار زیر نظر دکتر گرشمن فعالیت کردن و به حفاری در شوش پرداختن که در مورد اون کمی صحبت خواهیم کرد. در سال 1954 رابرت دایسون به عنوان استادیار و دستیار سرپرست بخش خاور نزدیک موزه دانشگاه پنسیلوانیا انتخاب شد و در نهایت در سال 1962 به سمت استاد تمامی و سرپرستی کل موزه رسید و در سال 1994 هم از دانشگاه پس از یک عمر پرباری در زمینه تاریخ به خصوص تاریخ سرزمین ایران بازنشسته شدند. در مورد اکتشافات میدانی دکتر دایسون اگر بخوام بگیم، ایشون اکتشافات فراوانی در ایران، عراق، اردن، پاکستان و ترکیه داشتن. همونطور که گفتم در طول دوره دکترا زیر نظر گرشمن در شوش اکتشاف کردن که به رساله دکتراشون منجر شد و ولی مهمترین و شاخصترین کار اکتشافاتی در کل سابقه تحقیقاتی ایشون اکتشافاتی است که در تپه حسنلو انجام دادن و در اینجا به کشفیات بارزی از جمله جام معروف حسنلو نائل اومدن که در عکس سمت چپ می‌بینید. این عکس در همون روزی که این جام از زیر خاک پیدا شده توسط یکی از کارگران محلی همون روستای حسنلو توسط آقای دایسون گرفته شده. در این محوطه 7000 شیء باستانی کشف شد و صدها حدود 200 اسکلت انسانی مربوط به دوره آهن استخراج شد. علاوه بر این ایشون در تپه حصار در کنار ماریز و توسی هم اکتشافات مجدد انجام دادن که این در واقع اکتشافات قبلی در تپه حصار خیلی از مطالبش منتشر نشده بود توسط آقای شمیت و اکتشافات دوباره‌ای که توسط این دو محقق انجام شد به انتشارات خیلی مهمی انجامید. در مورد تپه حسنلو که شاید بشه گفت نقطه عطف کار رابرت دایسون هست، من این چند تا عکس رو اینجا گذاشتم. عکس اول سمت راست عکسی است که خودم از موزه ملی ایران گرفتم چند سال پیش و جام حسنلو رو نشون میده و دقیقاً به همین ترتیب این جام در دست یک سرباز زیر آوار له شده، یعنی شخصی یا در حال محافظت از این بوده یا در حال بردن یا فرار کردن بوده که آوار رو سرش میریزه و این جام در بین یک اسکلت انسانی پیدا میشه. در تصاویر سمت چپ مراحل کار تیمی که آقای دایسون مدیریت میکردن در حین اکتشاف و خود شخص آقای دایسون در حین کاتالوگ کردن اشیایی که از زمین خارج شده میبینید. دو تا از مهمترین کتاب‌های آقای دایسون علاوه بر تعداد بسیار زیادی مقالاتی که ایشون منتشر کردن و گزارشاتی که ایشون منتشر کردن این دوتا هست. اولی Archaeological Evidence of the Second Millennium BC on the Persian Plateau و دومی فصل دوم کتاب توسط مؤسسه تاریخ باستان کمبریج هست. این بود معرفی خیلی مختصری از رابرت دایسون که آقای دکتر در مورد دستاورداشون در تپه حصار در طول برنامه خواهند گفت. سلام به دوستان و همگی که اینجا هستین. من میخوام راجع به آقای ماروتسیو توسی صحبت بکنم. ایشون باستان شناس ایتالیایی هستن که کارهای بسیار زیادی رو تو ایران انجام دادن، با آدمای بسیاری در ایران کار کردن، در این حال در تپه حصار کارهای بسیار بزرگی رو انجام دادن. آقای ماروتسیو توسی متولد
1944 هستند توی شهر زیووی توی ایالت ورونا ایتالیا. تحصیلاتشون رو تو روم انجام دادن. فارغ التحصیل 1967 ابتداً در ادبیات کلاسیک بودن و بعداً در سال 1970 تخصصشون رو در باستانشناسی شرقی گرفتن. استاد دانشگاه‌های ناپل بودن بین 1981 تا 94 و بولونیا از 94 تا 2017 که 2017 تاریخی هستش که ایشون فوت میکنن. گرایش عمدهشون توی کارشون پیشا تاریخ و پرو تاریخ آسیا، باستانشناسی ایران و آسیای غربی. و عکسی هم که اینجا هست نشون میده که یکیش توی فیلد هستش، یکیش هم حالا دارن نوشته رو برمی‌دارن اینها. توی ایران توی تپه حصار دامغان نقش خیلی مهمی رو داشتن. به صورت خاص در سال 1976 مشارکت داشتن در پروژه بازخوانی تپه حصار که در واقع ریستادی پروژکت هستش که 2 مرتبه بریم تو تپه حصار رو از نو نگاه بکنیم و ببینیم که چه مطالبی رو از توش در میاریم. با دانشگاه پنسیلوانیا آمریکا همکاری داشتن، دانشگاه تورینو ایتالیا همکاری داشتن و مرکز باستانشناسی ایران. سفالای باستانشناسی رو بسیار تحلیل کردن با روش‌های نوین تاریخ‌گذاری رادیوکربن. همکاری خیلی زیادی با باستانشناسان ایرانی و متخصصان ایرانی داشتن، از جمله آقای علی حاکمی، صادق ملک شهرمیرزادی، حجت درویشی، سیف الله کامبخش و عزت الله نگهبان که اینا در واقع هر کدومشون در حوزه خودشون جزء بزرگان اون هیته بودن و با این آقای توسی هم در زمینه‌های مختلف همکاری داشتن. این به عنوان یه در واقع بک‌گراندی بدونیم که ایشون فعالیتشون تو ایران فقط ایزوله نبوده و محدود به تپه حصار نبوده. مقالات بسیار زیادی رو داشتن. بیش از 60 اثر علمی، مقالات کتاب ترجمه کردن. یکی از مهمترین کتابشون اینه The Shadow of the Ancestors که حالا به صورت کلی ترجمهش میشه که سایه نیاکان. چند تا کتاب دیگه هم من خودم از تو اینترنت ازشون پیدا کردم ولی خب نشون میده که به قول انگلیسی ها پرولوفیک بودن، خیلی مطلب داشتن و مطلب نوشتن و تو کاراشون خب به سری نقشه هایی رو هم برای اولین بار تهیه کردن که مثل سندی است، سند باستانشناسی است که دیگران ازش استفاده میکنن. نقش و همکاریاشون تو ایران، همکاری نزدیکی با رابرت دایسون جونیور داشتن که اونها هم توی ایران پروژه هایی رو کار کردن با باستانشناسای دیگه آمریکایی که تو همون پروژه مشارکتی که با دانشگاه پنسیلوانیا داشتن اون مشارکت ها خیلی نزدیک بوده. در بررسی صنایع لیتیک و داده های فرهنگی کار کردن و گزارش های علمیشون در مورد لایه ها و مربع های حفاری در تپه جنوبی جزء کارهای اصلیشون بوده که توی تپه حصار انجام دادن و به صورت کلی در اون دوره که کار کردن تقویت همکاری ایران و ایتالیا و آمریکا رو، این مثلث رو در واقع همکاری زیادی رو داشتن که ایشون در سال 2017 در حالی که حالا میتونستن چندین سال دیگر هم در قید حیات باشن متاسفانه از دنیا میرن و اونطوری که مطالعات نشون میده عاشق کارشون بودن و عمر زیادی رو در فیلد و در مشرق زمین گذروندن. فرانسیس بیکن، فیلسوف تجربه‌گرا و سیاستمدار انگلیسی که از بانیان انقلاب بود و پایان سلطه کلیسا بر تفکر را به اندیشه‌های او نسبت می‌دهند، تاریخ را یکی از 3 بخش اصلی دانش در کنار فلسفه و شعر می‌دانست و بر ارزش‌های آن برای فهم تجربه‌های انسانی تاکید داشت. برای بیکن
تاریخ انباشتی از تجربه هاست که راهنمای عقل در فهم جهان می شود. با درود خدمت همه علاقمندان به ریشه های تاریخی ایران کهن، امروز جمعه 10 اکتبر 2025 میلادی مطابق با جمعه 18 مهر ماه 1404 خورشیدی است. این جلسه که 14مین سلسله گفتارها در باب ناگفته‌های تاریخ ایران است، به محوطه باستانی تپه حصار دامغان اختصاص دارد. در جلسه آتی ما به بحث درباره گنجدره یا چیا خزینه خواهیم پرداخت. گنجدره یکی از محوطه‌های باستانی بسیار مهم ایران است که در غرب کشور و در نزدیکی شهر هرسین قرار دارد. تاریخ‌گذاری‌های کربن 14 نشان دادند که سکونت در آن حدود 10,000 تا 9,000 سال پیش بوده است. این امر گنجدره را در ردیف کهن‌ترین روستاهای شناخته شده در ایران و نجد غربی ایران قرار می‌دهد. گنجدره یکی از نخستین مکان‌هایی است که مدارک روشنی از فرایند اهلی شدن بز در جهان را ارائه می‌دهد. کاوش‌های گنجدره در دهه 1960 میلادی توسط باستانشناس کانادایی فیلیپ اسمیت انجام شد. نتایج این کاوش‌ها در سطح جهانی مورد توجه قرار گرفت، زیرا گنجدره حلقه کلیدی در فهم خاستگاه کشاورزی و دامداری در خاورمیانه به شمار می‌رفت. اما در مورد بحث امروزمون در رابطه با تپه حصار دامغان توضیح بدم که تپه حصار بزرگترین و مهمترین محوطه دوران مفرق در حاشیه جنوبی البرز است. موقعیت آن در گذرگاه‌های دامغان کرمان و دامغان سمنان باعث شد که یک نقطه استراتژیک برای داد و ستد میان شرق و غرب ایران باشد. بیش از 2200 سال اشغال پیوسته این محوطه را به یکی از طولانی‌ترین استقرارگاه‌های پیشا تاریخی ایران تبدیل می‌کند. یافته‌های مفرق و مسی تپه حصار نشان می‌دهد که این منطقه یکی از مراکز اصلی فلزکاری در نجد ایران بوده و در تبادل فناوری با سیلک کاشان، شهداد کرمان، شهر سوخته سیستان قرار داشته است. ما هر سه این محوطه سیلک، شهداد و شهر سوخته را قبلا در موردش صحبت کردیم. ویدیوهاش در یوتیوب هست، اگر علاقه‌مند هستید میتونید مراجعه کنید. به دلیل وجود لایه‌های مشخص و پیاپی، این تپه یکی از معیارهای اصلی برای تعیین دوره‌های پیشا تاریخی ایران به ویژه عصر مفرق و عصر آهن به شمار می‌رود. سفال‌های به دست آمده از تپه حصار از زیباترین و متنوع‌ترین سفال‌های پیش تاریخی ایرانند و امکان مطالعه تحول سبک هنری و کاربردی سفال را فراهم می‌کند. بقایای خانه‌ها، دیوارها و فضاهای معماری نشانگر شکل‌گیری ساختارهای مسکونی سازمان یافته است. کاوش‌ها نشان دادند که در این تپه گورهای متعددی با اشیای تدفینی وجود دارند که اطلاعات ارزشمندی درباره باورهای مرگ و زندگی پس از مرگ را ارائه می‌دهند. موقعیت جغرافیایی تپه حصار این امکان را به قلعه ارتباطی میان شرق و غرب نجد ایران و تمدن‌های بین‌النهرین تبدیل کرده است. تپه حصار همچنین بزرگترین مرکز جمعیتی شمال شرق ایران طی عصر مفرق به شمار می‌رفته است. تپه حصار یک منبع غنی از اطلاعات تاریخی و باستانشناسی است و نمادی از حضور تداوم انسان در این سرزمین است.
تپه حصار به ما این امکان را می‌دهد تا الگوهای زندگی مردمان این سرزمین کهن را طی دوره‌های مختلف درک کنیم. خلاصه آنکه این تپه یک پنجره باز به گذشته است که بر روی آینده باز شده است. اما در مورد موقعیت جغرافیایی تپه حصار خدمتتون عرض کنم که تپه حصار در حاشیه جنوبی شهر دامغان در استان سمنان و در دشت حاصلخیز قومس قرار دارد. این محوطه در دامنه شمالی کوههای البرز و در مرکز با کویر مرکزی ایران واقع شده است و همین موقعیت سبب شده که گذرگاه مهمی میان نجد مرکزی شمال ایران، گرگان مازندران و شرق خراسان باشد. ارتفاع تپه حصار حدود 1100 تا 1150 متر از سطح دریاست. تپه در مسیر یکی از شاخه‌های راه باستانی ابریشم قرار دارد، راهی که شرق یعنی خراسان و ماوراء نهر را به غرب نجد مرکزی و بین النهرین وصل می‌کرد. نزدیکی به دشت دامغان و مسیر کوهستانی شمالی امکان تبادل کالا با جلگه گریان و دریای خزر را فراهم می‌سازد. اقلیم منطقه خشک تا نیمه خشک است. میانگین بارش سالانه حدود 150 میلیمتر در سال برآورد می‌شود. رودخانه چشمه علی دامغان که از کوههای شمالی سرچشمه می‌گیرد در نزدیکی تپه جاری بوده و آب مورد نیاز ساکنان باستانی را تأمین می‌کرده است. خاک حاصلخیز دشت دامغان امکان کشاورزی و دامداری را برای جوامع پیشا تاریخی فراهم کرده است. مساحت تپه حدود 18 هکتار برآورد می‌شود. ارتفاع آن در حدود 12 متر از سطح زمین‌های اطراف است. تپه حصار در گذرگاهی واقع شده که هم به مناطق کوهستانی شمالی و جنگلی دسترسی دارد و هم به دشت‌های کویری جنوب. همین موقعیت دوگانه باعث شد که این محوطه به مرکز تبادل فرهنگی، اقتصادی و حتی فنی مانند فلزکاری میان نواحی مختلف ایران در هزاره‌های چهارم تا دوم پیش از میلاد تبدیل شود. در تقسیمات جدید کشوری تپه حصار زیر مجموعه استان سمنان، شهرستان دامغان، دهستان حیدرآباد است. فاصله تپه حصار تا دامغان تقریباً 2 تا 3 کیلومتر، تا سمنان حدود 115 کیلومتر و تا تهران حدود 340 کیلومتر است. اما چرا اینجا به نام تپه حصار نامیده می شود؟ در بسیاری از نقاط ایران مکانهایی که بقایای دیوار، بارو یا خاکریزهای قدیمی دیده می شده‌اند توسط مردم بومی حصار نامیده شدند. در دامغان نیز این تپه در قدیم بقایای خاکریز و دیوارهای خشتی بزرگی در اطراف خود داشته که از دید اهالی شبیه یک حصار یا یک دژ تدافعی بوده است. از همین رو به آن تپه حصار گفتند. در فارسی قدیم و در زبانهای محلی حصار به معنی بارو، دیوار دفاعی یا محوطه محصور بوده است. بسیاری از روستاها و محوطه‌ها در ایران نام حصار دارند، مانند حصار علی‌آباد در همدان، حصار امیر در پاکدشت، حصارک در کرج، حصار بن در فیروزکوه، حصار آباد در خراسان رضوی و که همه نشان دهنده وجود یک ساختار یا یک محوطه دیوار کشیده است. نامگذاری تپه حصار به احتمال زیاد از بقایای خاکی خشتی که پیرامون تپه را همچون حصار در بر گرفته شده است. بنابراین این وجه تسمیه جنبه محلی و توصیفی دارد، نه اینکه الزاماً به یک دژ تاریخی خاص مربوط باشد. اما ببینیم که تپه حصار که ثبت در آثار ملی ایران شده است. تپه حصار دامغان در تاریخ 24 شهریور سال 1310 خورشیدی مطابق با 16 سپتامبر 1931 میلادی
تحت شماره 40 در فهرست آثار ملی ایران به ثبت رسید. این اقدام به دلیل اهمیت تاریخی و فرهنگی این محوطه باستانی صورت گرفت. موقعیت جغرافیایی این محوطه در حاشیه دشت وسیع کرمان در نزدیکی کوههای البرز و در مسیر راه تاریخی ری به نیشابور اهمیت آن را دوچندان می‌کرد. کاوش‌های اریک اشمیت در تپه حصار دامغان که یکی از نقاط عطف پژوهش‌های باستانشناسی ایران است، در سالهای 1931 تا 1933 میلادی مطابق با 1310 تا 1312 خورشیدی انجام شد. راه آهن سراسر ایران در دوره رضاشاه پهلوی بین سالهای 1306 تا 1307 ساخته شد. خط شمال شرق یعنی تهران به مشهد در همین دوره کشیده شد. بخش دامغان نیز حدود سالهای 1315 و 1316 خورشیدی به بهره برداری رسید. در همین فرایند ریل قطار از وسط تپه حصار عبور کرد و محوطه را به دو نیم تقسیم کرد. دو خط سازی یا تعریض ظرفیت خط یعنی خط دوم دامغان شاهرود در تاریخ 9 شهریور 1374 بهره برداری شد. هر دوی این امر آسیب‌های زیادی به محوطه وارد آورد. در سال 1401 درباره جابجایی یا اصلاح مسیر خط عبوری وسط تپه حصار جلساتی برگزار شد و تیم مرکز تحقیقات وزارت راه مسکن و شهرسازی روی تپه ارتعاش سنجی به عمل آوردند. پیگیری‌ها و اعتراض‌های میراث فرهنگی و باستانشناسی منجر به جلساتی برای تغییر مسیر خط آهن شد، اما تا امروز تغییر مسیر قطعی اعلام نشده و مشکل همچنان پابرجاست. اما در مورد کاوش‌ها که بهش اشاره کردیم ببینیم که چه اطلاعاتی ما داریم. منطقه دامغان یکی از قدیمی‌ترین کانون‌های یک جانشینی در نجد ایران است. نام فعلی تپه حصار حاصل مطالعات باستانشناسی در دوران جدید است. لذا منابع تاریخی و جغرافیای تاریخی اشاره مستقیمی به نام تپه حصار دامغان ندارند، ولی بررسی نظریات جغرافیدانان و سیاحان در این باب خالی از فایده نیست. ابن فقیه همدانی در کتاب البلدان در قرن سوم هجری از ناحیه قومس و شهر دامغان یاد می‌کنند و به آثار قدیمی در پیرامون آن اشاره دارد. استخری و ابن هوقل در قرن چهارم هجری قمری در توصیف قومس و دامغان به وجود خرابی‌ها و بناهای کهن در دشت دامغان اشاره دارد. مقدسی در کتاب احسن و تقاسیم فی معرفت الاقالیم قرن چهارم هجری دامغان را شهری قدیم با آثار باستانی می‌داند و می‌نویسد در اطراف آن بناهای مخروبه از عهد پیش از اسلام وجود دارد. یاقوت حموی در کتاب معجم البلدان در قرن هفتم هجری قمری از آثار و بقایای قدیمی قومس و دامغان یاد می‌کند. تاریخ طبری دامغان را شهری بسیار کهن و محل نبردها معرفی می‌کند و بعضاً به خرابه‌های اطراف آن اشاره دارد. حمدالله مصطفی در کتاب نزهة العلوم درباره دامغان می‌نویسد شهری قدیم است و آثار کهن بسیار دارد. جیمز موریه در اوایل قرن 19 میلادی در سفرنامه‌اش از دامغان به ویرانه‌های اطراف آن اشاره می‌کند. کلونل مکگروگر در نیمه قرن 19 میلادی و برخی دیگر از مستشرقان اروپایی که از جاده ابریشم گذر کرده‌اند به تپه‌ها و خرابه‌های باستانی اطراف دامغان اشاره دارند. فلاندن و کوست که در 1840 میلادی در ایران بودند نیز در طرح‌های خود از دامغان و ویرانه‌های اطراف شهر نام بردند. آلبرت هوتون شیندلر یک مهندس و جغرافیدان هلندی آلمانی که در خدمت دولت ایران بود
در سال 1877 میلادی حدود 1256 خورشیدی این سایت را شناسایی کرد. شیندلر که برای احداث خط تلگراف بمبئی به اروپا به ایران اعزام شده بود، در یادداشت‌های خود اشاره کرد که محلی‌های دامغان در حال حفاری غیر رسمی در تپه بودند تا اشیاء باستانی پیدا کنند و بفروشند. شیندلر این تپه را در سفرنامه خود توصیف کرد و آن را به عنوان یک محوطه بالقوه باستانی معرفی نمود، اما هیچ کاوشی انجام نداد. این کشف اولیه اهمیت زیاد داشت، زیرا نشان میداد چگونه گزارش‌های سیاحان در قرن 19 به شناسایی سایت‌های باستانی در ایران منجر شده بی آنکه حفاظت رسمی وجود داشته باشد. شیندلر بعدها در سال 1877 در شماره 9 مجله جامعه سلطنتی آسیا مقاله به نام یادداشت‌هایی در باب عتیقه‌هایی که در تپه نزدیک دامغان به دست آمد مطلبی رو در این رابطه نوشت و به این تپه و آثار مهمش اشاره کرد. در دهه 1920 میلادی ارنست هرتزفلد باستانشناس آلمانی برای نخستین بار تپه حصار را شناسایی کرد. او به عنوان یکی از پیشگامان باستانشناسی ایران مطالعاتی در زمینه تاریخ و فرهنگ ایران باستان انجام داد. اگرچه هرتزفلد کاوش‌های گسترده‌ای در تپه حصار انجام نداد، اما شناسایی اولیه محوطه توسط او زمینه ساز کاوش‌های بعدی شد. نخستین مأموریت اریک اشمیت از مؤسسه شهرشناسی دانشگاه شیکاگو در سال 1931 میلادی معادل 1310 خورشیدی آغاز گردید. اشمیت میگوید در آن زمان هدف اصلی بررسی مقدماتی محوطه‌های در شمال و شمال شرقی نجد ایران بود تا بتوان از میان آنها مکانی مناسب برای کاوش‌های گسترده انتخاب کرد. پس از بازدید چندین محوطه توجه ما به تپه حصار دامغان جلب شد. کار کاوش‌ها به طور رسمی در تابستان همان سال، یعنی در 1931 معادل 1310 خورشیدی آغاز شد و با وقفه‌های تا سال 1933 میلادی یعنی 1312 خورشیدی ادامه یافت. طی این مدت بخش‌های بزرگی از تپه در تناشه‌های مختلف گشوده شد و مجموعه متنوعی از سفال‌ها، ابزارها و اشیاء فلزی و بقایای معماری به دست آمد. اشمیت با استفاده از 200 کارگر مساحتی بالغ با 11,000 متر مربع را حفاری کرد. در این کاوش‌ها اشمیت به کشف بیش از 800 مقبره با انواع آثار خاکسپاری پرداخت که بسیاری از آنها به موزه دانشگاه پنسیلوانیا و موزه هنری پنسیلوانیا منتقل شدند. اشمیت در کاوش‌های خود 3 دوره فرهنگی اصلی را شناسایی کرد. دوره نوسنگی 1005 پیش از میلاد که در آن شواهدی از سکونت انسان‌ها در این دوره با استفاده از ابزارهای سنگی و سفالی به دست آمد. دوم دوره مفرق، ظهور فلزکاری و استفاده از ابزارهای فلزی. دوره سوم دوره آهن، استفاده گسترده تر از آهن و توسعه ساختارهای اجتماعی بیشتر. رابرت اچ دایسون و موریتسو توسی روی پروژه‌ای درباره نجد ایران و مسیرهای ارتباطی کار می‌کردند. آنها یک سری بررسی‌های سطحی و مطالعه در تپه حصار انجام دادند، البته کاوش‌های عمیقی را انجام ندادند. هدف اصلی آنها بازبینی و ارزیابی دوباره نتایج اریک اشمیت، مقایسه داده‌های حصار با دیگر محوطه‌های عصر مفرق و عصر آهن در نجد ایران بود. تهیه مستندسازی دقیق‌تر برای هماهنگسازی و پروژه‌های همزمان در تپه یحیی و شهرداد، گردآوردی و طبقه بندی دوباره بخشی از سفال‌ها و اشیاء فلزی برای بازتعریف مراحل فرهنگی تپه حصار 1 و 2 و 3، عکاسی، ترسیم
و تکمیل مستندات معماری و یافته‌های پیشین. از نتایج مهم کارهای آنها تایید توالی سه‌گانه تپه حصار توسط اشمیت بود، ولی گفتن نیاز به اصلاحات جزئی. دانشگاه پنسیلوانیا که نیمی از یافته‌های کاوش‌های گسترده اشمیت در تپه حصار و نیز تمام مدارک این کاوش‌ها در آنجا نگهداری می‌شود، اخیراً پروژه‌ای را به مدیریت خانم آیشه گورسان سارزمن آغاز کرده و خوانش انتقادی مدارک کاوش و یافتن مشکلات لایه شناختی اشمیت در انتساب اشتباه گورها به لایه گوناگون را در پیش گرفته است. با انتشار نتایج این پژوهش میتوان امید داشت که به شماری از ابهامات در تاریخ گذاری یافته‌ها و لایه نگاری تپه حصار پاسخ داد. کتاب خانم آیشه رو من در آخر در بخش کتاب شناسی معرفی میکنم. در ضمن لازم است از تلاش‌های اسماعیل یا احسان یغمایی از سازمان میراث فرهنگی در جهت آزادسازی مسیر دو خطی راه‌آهن تهران مشهد، گمانه‌زنی و کاوش‌های محدود برای تعیین عرصه و پیشنهاد حریم محوطه به سرپرستی دکتر کوروش روستایی هم منجر به کشف شواهد تازه از حضور عصر آهن در حواشی تپه گردید و ایشان چندین مقاله در باب تپه حصار نوشتن که اون رو هم در بخش کتاب شناسی اشاره میکنیم. بعد نیست این عکس رو هم ببینید، سمت چپ آقای پوپ هستش و سمت راست آقای اشمیت که در تپه داره ملاقاتی رو انجام دادن با هم دیگه. اما در رابطه با ادوار تاریخی یا دوره‌های تاریخی یا گاهنگاری تاریخی در مورد تپه حصار باید اشاره بکنیم که تپه حصار دامغان جایگاه ویژه‌ای در بحث گاهنگاری و ادوار تاریخی و فرهنگی نجد مرکزی ایران دارد. بررسی‌های گاهنگاری محوطه بر اساس کاوش‌های پیشین و پس از انقلاب انجام گرفته و منابع متعدد به آن پرداختند. کاوش‌های اولیه توسط اشمیت نخستین تصویر کلی از توالی فرهنگی در این محوطه را ارائه داده است. اشمیت بر اساس لایه‌های باستانشناسی و یافته‌های سفالی، فلزی و معماری 3 دوره اصلی را معرفی کرده است. یکی حصار یک هست، شامل مراحل نخستین استقرار و که از حدود 1004 تا اوایل 1003 پیش از میلاد. این دوره با سفالهای دستساز نخودی و طرح‌های هندسی و حیوانی شناخته میشه. اما حصار دو مربوط به نیمه دوم 1003 پیش از میلاد که شواهدی از تحولات اجتماعی، فلزکاری و ارتباط با تمدن‌های بین‌النهرین شناخته میشه. حصار 3 آغاز حصار دوم پیش از میلاد که تا حدود 1800 پیش از میلاد با فرهنگ‌های شهرنشین در شرق ایران در ارتباط بوده با تمدن‌های عصر مفرق، آسیای میانه و بین‌النهرین در تماس بود. اشمیت در گزارش‌های خود تأکید کرد تپه حصار یکی از محوطه‌های کلیدی برای درک پیوستگی فرهنگ نجد ایران با بین‌النهرین، آسیای میانه و بلوچستان است. پس از انقلاب باستانشناسان ایرانی در چندین فصل کاوش و بررسی‌های جدید به بازنگری داده‌های اشمیت پرداختند. پژوهشگران ایرانی همچون دکتر یوسف مجیدزاده، دکتر مسعود آزمایش، دکتر علی حاکمی و بعدها پژوهشگرهای جوانتر با تحلیل‌های نوین توانستند برخی خطاها و کمبودهای کاوش‌های اولیه را جبران بکنند. پژوهش‌های جدید نشان داد که گاهنگاری اشمیت نیازمند جزئیات بیشتری است، همینطوری که قبلا هم اشاره کردم. به ویژه در دوره حصار 2 و 3 شواهدی از تحولات درون فرهنگی دیده شده که در گزارش‌های قدیمی نادیده انگاشته شده بود. تأکید بر پیوستگی با شرق ایران از یافته‌های دیگر بود. مطالعات روشن کرد که تپه حصار نه تنها با بین‌النهرین بلکه با حوزه فرهنگی شهر سوخت تپه یحیی یا حوزه هلیرود، جیرفت ارتباطات فرهنگی و
داشته است. البته در مورد هر سه تا این محل، شهر سوخته، تپه یحیی و جیرفت، ما مستندسازی کردیم. کلیپاش در یوتیوب هست، اگر علاقه‌مندید میتونید مراجعه کنید. آنالیزهای متوگرافی و سفال پژوهشی معاصر نشان دادند که در تپه حصار یکی از کانونهای مهم فلزکاری و تولید اشیاء مفرغی در ایران مرکزی رو ما شاهد بودیم. با گسترش کاوش‌ها در محوطه‌های اطراف مانند تپه سنگ چخماق و تورنگ تپه، جایگاه حصار در یک شبکه منطقه‌ای گسترده‌تر روشن شد. خلاصه آنکه این پژوهش‌ها نشان دادند که تپه حصار دارای توالی سکونتی طولانی از حدود 4000 سال پیش از میلاد تا اوایل هزاره دوم پیش از میلاد است و نقش محوری در شکل‌گیری فرهنگ‌های پیش از ایلامی و ایلامی ایفا نموده است. اما در مورد یافته‌هایی که ما در تپه حصار باهاش روبرو هستیم، در اینجا به مهمترین یافته‌های اریک اشمیت در طی 3 فصل حفاری در 3 لایه یا 3 فاز اصلی فرهنگی می‌پردازیم. حصار 1 که حدود 4000 تا 3500 قبل از میلاد بوده، سفال‌های منقوش قرمز و نخودی با نقوش حیوانی و هندسی، معماری خشتی ساده شامل واحدهای مسکونی، ابزارهای سنگی صیقلی و استخوانی که در اونجا به دست اومده، شواهد نخستین کارهای فلزکاری به شکل اشیای مسی و مفرغی. در حصار 2 تحول در صنعت سفالگری، استفاده از چرخ سفالگری و سفالهای خاکستری ساده و منقوش، گسترش فلزکاری به ویژه تولید ابزارهای برنزی، شواهد از ارتباطات تجاری با دیگر محوطه‌های نجد ایران. در حصار 3 که حدود 2800 تا 1900 پیش از میلاد است، سفال خاکستری با کیفیت بسیار بالا و فرم‌های بسیار متنوع رو ما داریم. بعد گورستان‌های وسیع با تدفین‌های متعدد همراه با اشیاء تدفینی، مهره‌ها، ابزار سفال و اشیاء تزئینی، سفال‌های با نقوش مشابه محوطه‌های سیالک 3 و 4، همچنین آثار ارتباط با تمدن‌های شرق و غرب نجد ایران. در تپه حصار همچنین اشیاء کوچک و آثار هنری هم به دست اومده که مکمل یافته‌های سفالی و کارهای معماری هستند و اطلاعات مهمی درباره مهارت فنی، زندگی اقتصادی و باورهای دینی ساکنان ارائه میده. این اشیاء شامل ابزارهای سنگی، اشیاء فلزی، زیورآلات، مهره‌ها، پیکره‌های کوچک و بسیاری از این اشیاء کاربردهای روزمره داشتند و برخی به کاربری‌های آیینی یا تجسمی اختصاص یافته بودند. ابزارهای سنگی شامل تیغه‌ها، سوغان‌ها، سنگ چخماق، ابزارهای کشاورزی کوچک و در اینجا به دست اومده و کیفیت و ظرافت و دقت این ابزارها نشان دهنده مهارت بالای تراش سنگ و دانش فنی ساکنین هست. ابزارهای فلزی شامل سوزن‌ها، چاقوها، تیغه‌های کوچک، ابزارهای کشاورزی، اشیاء فلزی هر دوره نسبت به دوره قبل متنوع‌تر و پیشرفته‌تر شدند. به ویژه در دوره حصار 3 برخی از اشیاء نشانگر در واقع هنر و مهارت این صنعتگران هستند، مثل گردنبندهایی که نشون دادیم، گوشواره‌ها، مهره‌ها و دستبندهای فلزی. مواد استفاده شده در این در واقع ابزار شامل سنگ‌های نیمه قیمتی، فلز و گاه استخوان بوده. نقوش و فرم‌ها نشان دهنده سلیقه هنری و اهمیت اجتماعی این اشیاء هستند. برخی مهرها برای ثبت مالکیت یا کارکردهای اقتصادی استفاده می‌شدند.
پیکره‌های کوچک ممکن است نماد آیینی یا محافظتی داشته باشند. این اشیا نمادگر ارتباط فرهنگی و شباهت‌های منطقی با محوطه‌های همدوره هستند که در مورد محوطه‌های همدوره بعداً بهش اشاره میکنه. پس از انقلاب پژوهشگران ایرانی و برخی تیم‌های مشترک باستانشناسی به بازنگری داده‌های اشمیت پرداختند. اشمیت در دهه 1930 کاوش‌های سریع و گسترده انجام داده بود که با استانداردهای امروزی کاوش دقیق محسوب نمی‌شود. در دهه 1370 و 1380 پژوهشگرانی چون محمد تقی نجف‌زاده، علی اکبر سرفراز، مجید زارعیان مطالعات تازه‌ای در محوطه حصار انجام دادند و هدف این عمده پژوهش‌ها بازنگری در لایه‌نگاری‌های اشمیت و بررسی دقیق‌تر معماری گورستان‌های تپه حصار بود. اشمیت تعداد زیادی قبر رو شناسایی کرده بود، اما بسیاری از داده‌ها به طور کامل مورد بازدید قرار نگرفته بود. نتایج تازه نشان داد که الگوی تدفین‌ها پیچیده‌تر از گزارش‌های اشمیت بوده و در برخی موارد تفاوت‌های منطقه‌ای و آیینی مشاهده شده است. استفاده از ابزارهای انسانشناسی زیستی، استخوان‌شناسی و مردم‌شناسی روی اسکلت‌ها اطلاعات جدیدی درباره جنسیت، سن مرگ، بیماری‌ها و وضعیت تغذیه مردم تپه حصار را ارائه داد. در دهه‌های اخیر با کمک آزمایشگاه‌های آزمایشی، آنالیز شیمیایی، پتروگرافی، ترکیب خمیره و منشأ و خاک سفال‌های حصار بررسی شد. این مطالعات نشان داد بخش زیادی از سفال‌ها در محل تولید می‌شدند، اما نشانه‌هایی از واردات سفال نیز به ویژه در حصار 3 وجود دارد. سفال‌های خاکستری تپه حصار همچنان به عنوان یکی از معیارهای گاهنگاری نجد ایران استفاده می‌شوند. پژوهش‌های جدید روی کارهای در واقع فلزی این منطقه نشان داد که مردم تپه حصار از روش‌های متنوعی برای استخراج و ذوب مس و قل استفاده می‌کردند. در برخی نمونه‌ها ترکیب آلیاژی برنز با درصد بالای قلب مشاهده شده که نشان دهنده دانش پیشرفته در کنترل ترکیب فلزات است. ارتباط فلزکاری تپه حصار با مناطق کوهستانی البرز و حتی منابع فلزی در ترکمنستان و خراسان مطرح شده است. بررسی‌های جدید نشان می‌دهد که تپه حصار تنها یک مرکز محلی نبوده، بلکه در شبکه از تبادلات فرهنگی و تجاری قرار داشته و وجود مهرها و اشیای زینتی غیر محلی از جمله لاجورد افغانستان مؤید این شبکه گسترده مبادلات است. بررسی‌های میدانی جدید بقایای از دوره ماد، هخامنشی و اشکانی و ساسانی در محدوده تپه حصار نشان داده است. هرچند این لایه‌ها در مقایسه با لایه‌های پیش تاریخی کم اهمیت دارند، اما اهمیت تپه حصار به عنوان یک نقطه استراتژیک در مسیر تجاری ارتباطی شرق و غرب ایران را اثبات می‌کنند. در 2 دهه اخیر از روش‌های ژئوفیزیک، مغناطیس سنجی و عکسبرداری هوایی و ماهواره‌ای برای مطالعه ساختارهای زیرسطحی تپه حصار استفاده شده است. این داده‌ها نشان می‌دهد که در تپه حصار علاوه بر گورستان بخش‌های مسکونی و صنعتی وسیع‌تری وجود داشته که در کاوش‌های اشمیت کمتر مورد توجه قرار گرفته است. بازنگری داده‌ها و یافته‌های قدیمی باعث شد که تصویر دقیق‌تر از زندگی مردم در تپه حصار ترسیم شود. مطالعات زیست محیطی اخیر نشان داد که اقلیم منطقه در طول هزاره سوم پیش از میلاد به تدریج خشک‌تر شده است و این تغییرات ممکن است در افول تپه حصار نقش داشته باشد. امروز تپه حصار دامغان به عنوان یکی از کلیدی ترین محوطه‌ها برای شناخت گذار جوامع روستایی به جوامع پیچیده شهری در نجد ایران شناخته می‌شود. فلزکاری در تپه حصار یکی از شاخص‌ترین فعالیت‌های فنی و اقتصادی مردمان این محوطه در هزاره‌های سوم و دوم پیش از میلاد بوده و شواهد آن به روشنی در کاوش‌های باستانشناسی آشکار شده است. نخستین شواهد فلزکاری در حصار 2
حدود 3500 تا 2500 پیش از میلاد دیده می شود. اشیای مسی مانند سنجاق، مهره، سرنیزه و ابزار ساده نشان می دهد که ساکنان با استخراج و ذوب مس آشنا بودند. در همین دوره آثار استفاده از فلز در زندگی روزمره و تدفین گورستان‌ها مشهود است. اوج فلزکاری در محوطه به سالهای 2500 تا 1900 پیش از میلاد برمیگردد. در این دوره فلزکاری به اوج خود رسید و هم ابزار کار و هم اشیای آیینی از فلز ساخته شد. اشیای مفرقی و مسی از گورهای به دست آمده شامل خنجر، تیغه، ابزار کشاورزی، سوزن، سنجاق و زیورآلات است. یافته‌ها نشان دهنده وجود فلزکاران متخصص در تپه حصار است. کاوش‌های اشمید و بررسی‌های بعدی نشان دادند که در تپه حصار بقایای کوره‌های فلزی کشف شده است. این کوره‌ها به ویژه در حصار 3 مورد استفاده بودند و بقایای سرباره و ذوب فلز در کنار آنها یافت شده است. کشف خوشه‌های سنگ معدن مس در نزدیکی محوطه نیز نشان می‌دهد که بخشی از مواد خام احتمالاً از مناطق اطراف دامغان تأمین می‌شده است. تولید اشیای فلزی نه تنها برای مصرف داخلی بلکه احتمالاً برای مبادلات منطقه‌ای با گرگان، خراسان و دشت قزوین بوده است. ترکیب فلزات در برخی نمونه‌ها نشان دهنده بود قلع برای ساخت مفرق از برون منطقه احتمالاً از افغانستان یا آسیای میانه است. این مسئله نشان از پیوند حصار با شبکه‌های تجاری گسترده هزاره سوم پیش از میلاد دارد. از نمونه‌های شاخص کار فلزی در تپه حصار شمشیرهای مفرقی آن است. این شمشیرها در گورستان‌های تپه حصار 2 و 3 تقریباً هزاره‌های سوم و اوایل هزاره دوم پیش از میلاد کشف شدند. اشمیت در گزارش‌های نهایی خود این شمشیرها را توصیف کرده است. شمشیرها از مفرق ساخته شدند و نسبت به خنجرهای همدوره طول بسیار بیشتری دارند، گاهی بیش از 40 سانتی متر. دسته و تیغه یک پارچه ریختگری شدند، یک تکه بودن فناوری پیشرفته را نشان می‌دهد. تیغه‌ها کشیده، باریک و اغلب با لبه‌های موازی با کمی برآمدگی ساخته شدند. در برخی نمونه‌ها جای دستگیره با پرچه‌های فلزی تقویت شده در این نمونه تقویت شده است. این هم نشان می‌دهد که صنعتگران تپه حصار به تکنیک‌های پیشرفته ریختگری و مهار شکنندگی مفرق آشنا بودند. از نظر زیبایی شناسی نیز فرم متقارن و تناسب طول و عرض آنها گویای نگاه هنری به ساخت سلاح است، نه صرفاً کاربرد نظامیان. در بیشتر محوطه‌های همدوره در ایران مثل گیان، سیال، شهداد سلاح‌های مفرقی عمدتاً خنجر یا سرنیزه‌های کوتاه هستند، اما در حصار ما با نمونه‌های در واقع متفاوتی روبرو شده است. این هم نشون میده که آنها نه تنها در صنعت فلزکاری پیشرفته بودند بلکه احتمالاً نقش نظامی و سیاسی پررنگی نیز در منطقه ایفا می‌کردند. کارشناسان از جمله دکتر نگهبان اشاره کردند که این شمشیرها می‌توانند با سنت فلزکاری در سرزمین‌های قفقاز و آسیای میانه پیوند داشتند. شمشیرهای تپه حصار علاوه بر با کاربردهای جنگی، ارزش‌های نمادین آیین هم داشتند و حتی شاید نشانه منزلت اجتماعی مردگان بودند. شمشیرهای مفرقی تپه حصار را میتوان یکی از نخستین شواهد ظهور شمشیر واقعی در ایران دانست. کارهای فلزی دیگری مثل همین که از طلا درست کردن هم میبینید که در مجموعه کارهای فلزکاری ما در تپه حصار دامغان داشتیم. نمونه خنجرها، شمشیرها و سرنیزه ها را میبینید. اما در مورد سفالگری که یکی از مهمترین شاخصهای فرهنگی و هنری تپه حصار است، باید بگیم که علاوه بر جنبه‌های
مصرفی نقش بسیار مهمی در شناسایی دوره گاهنگاری این محوطه ایفا کردند. در واقع تمایز بین سه دوره حصار 1 و 2 و 3 بیشتر بر اساس تحول در سبک و فن سفالگری انجام گرفته است. سفالهای تپه حصار یکی از مهمترین منابع شناخت فرهنگ و اقتصاد ساکنان منطقه است. سفالهای هر دوره علاوه بر کارگرد روزمره اطلاعاتی درباره هنر، دین و ارتباطات منطقه‌ای نیز ارائه میدن. اما در مورد ویژگی‌های سفال در دوره‌های مختلف، در حصار 1 عمدتاً دستساز و ساده بودند. رنگشون غالبا خاکی رنگ و روشن است، گاهی با پرداخت کمی صاف و صیقلی. نقوش هندسی ساده مثل خطوط موازی و مثلث‌های کوچک مشاهده می‌شود. کاربردها بیشتر برای نگهداری غذا، آب و دانه‌های کشاورزی بوده. تعداد کمی ابزار سفالی مانند آجرهای کوچک و خشت‌های پخته نیز در حصار 1 یافت شد. اما در حصار 2 که استفاده از چرخ سفالگری رایج میشه، فرم‌ها متنوع‌تر و شامل کاسه‌ها، کوزه‌ها و ظروف باز بودن. نقوش هندسی پیشرفته تر میشه، گاه شانه‌دار همراه با رنگ‌های قرمز و قهوه‌ای دیده میشه. اما این دوره نشانه رشد مهارت فنی و همچنین ارتباط با محوطه‌های همزمان در نجد ایران و آسیای میانه است. سفال‌ها در ساختمان‌ها، کارگاه‌ها یافت شده که نشان دهنده تولید گسترده و استفاده روزمره آنهاست. اما در حصار 3 که در 2500 تا 1900 بیش از میلادها سفال‌ها بسیار متنوع پیشرفته شدند. بیشتر سفال‌ها با چرخ سفالگری ساخته و پرداخت‌ها خیلی دقیق بودند. رنگ‌های غالب قرمز، قهوه‌ای و گاه سیاه است. نقوش پیچیده تر رو ما شامل خطوط موازی و دایره و گاهی طرح‌های نمادین مثل همین مورد می‌نویسیم. فرم‌ها متنوع و شامل کوزه‌ها، کاسه‌ها، ظروف ذخیره‌سازی و ظروف آیینی بوده. برخی سفال‌ها دارای تزیینات برجسته و نقشدار هستند که نمایانگر مهارت‌های هنری و اهمیت اجتماعی آیینی آنهاست. مواد اولیه این کارهای سفالگری رس محلی دشت دامغان بوده. افزودنی‌های چون ماسه و خرده سنگ برای جلوگیری از ترک خوردگی، پخت در کوده‌های ساده با دمای حدود 700 تا 800 درجه که بعدها اینها پیشرفته تر میشه و سفال‌های سخت‌تری تولید میشه در تپه حصار دامغان. اما در مورد کتیبه ها، در تپه حصار دامغان به معنای متن خوانا و منظم نوشتاری مثل پروتوایلامی یا میخی کتیبه‌ای به دست نیامده. آنچه گزارش شده چند شیء گلی اداری است. یکی دو لوح با برچسب‌های گلی با چند نشانه مبهم و تعدادی لوح خام به همراه مهرها که نشان از فعالیت‌های اداری دارند که نوشتار کامل و قطعی محسوب نمی‌شوند. طبق گزارش‌ها هیچ لوح منقوش اواخر عصر مفرق یا پروتوایلامی و تپه حصار شناخته شده نیست. تنها یک لوح گلی با نشانه‌های احتمالی گزارش شده که از نظر بافت‌نگاری و تاریخ‌گذاری هم پیش از افق پروتوایلامی است و مدرک قاطع نوشتاری به شما نمی‌روند. در گزارش کاوش تپه حصار آمده است یک لوح منتشر نشده و 3 نشانه و تعداد لوح‌های خام ماننده که در لایه‌های حصار 2 و 3 پیدا شده اند و تاریخ نگاری رادیو کربن اونها رو به سالهای 3650 تا 3370 پیش از میلاد نشان میدهند که مسلماً برای خط پروتوایلامی خیلی زود است. این نوع بیشتر به لوح‌های عددی مانند نمونه‌های شوش و اروک شباهت دارد. یک لوح با نشانه و 9 لوح خام در کاوش‌های سال 1995 به دست آمد، اما اینها هم منتشر و تفسیر نشدند و مدرک قطعی نوشتاری به حساب نمی‌آیند. به جای متن نوشتاری از تپه حصار، مهر و ابزارهای اداری فراوان گزارش شده که به ساز و کار
حسابداری، اداری، مدیریتی اشاره دارند، بی آنکه به وجود خط خانه اشاره داشته باشد. اما ببینیم که بر اساس تخمینایی که زده شده چه تعداد جمعیتی در تپه حصار بوده. بررسی وسعت و جمعیت تپه حصار در اوج شکوفایی‌اش به ویژه در دوره حصار 3 که حدود 2800 تا 1900 پیش از میلاد است، بر اساس داده‌های کاوش‌های اشمید و پژوهش‌های بعدی انجام شده. باستانشناسان بر پایه وسعت استقرار، تراکم قبور و الگوهای معماری تخمین‌های ارائه کردند. اشمید وسعت استقرار را حدود 15 تا 20 هکتار گزارش کرده بود. بررسی‌های جدیدتر با استفاده از عکس‌های هوایی و ژئوفیزیک محدوده محوطه را نزدیک به 22 هکتار برآورد کردند. بخش‌های عمده این وسعت مربوط به دوره حصار 3 است که بیشترین آثار معماری، سفال و گورستان به آن تعلق دارد. باستانشناسان بر اساس معیارهای استقرار در جوامع روستایی شهری 1003 پیش از میلاد برای هر هکتار استقرار بین 200 تا 300 نفر جمعیت را در نظر میگیرند. اگر وسعت ما حصار 3 را 20 هکتار در نظر بگیریم، جمعیت آن در اوج شکوفایی میتوانسته بین 4000 تا 6000 نفر باشد. این برآوردها با شواهد گورستان 1003 هماهنگ است و نشان دهنده یک منطقه بزرگی در نجد ایران است. وسعت حصار با مراکزی همچون تورنگ تپه در گرگان، سیلک کاشان قابل مقایسه است. این مراکز معمولا جمعیتی بین 3 تا 7000 نفر داشته و نقش شهرهای اولیه را در نجد ایران ایفا می‌کند. اما بریم سراغ سامانه یا نظام آبیاری در تپه حصار دامغان. تپه حصار که در حاشیه دشت دامغان در نزدیکی رشته کوه البرز واقع شده، در منطقه قرار دارد که رودخانه ها و مسیرهای فصلی فراوان در آن قرار دارد که مهمترین آن رودخانه چشم علی در دامغان است که همینطوری که در نقشه در قسمت بالا سمت چپ رودخانه رو می‌بینید میاد از دامغان و بعدها در نزدیکی تپه حصار که در فلش هستش می‌بینید از اون مسیر رد میشه. در واقع رودخانه چشم علی که مهمترین منبع آبیاری این منطقه است. بنابر گزارش دکتر عزت الله نگهبان، بررسی‌های زمین‌شناسی نشان می‌دهد که این رودخانه، یعنی رودخانه چشم علی و چشمه‌های متعدد دامنه البرز، منابع اصلی تامین آب ساکنان تپه حصار بودند. با توجه به شرایط اقلیمی نیمه خشک و خشک دشت قومس، احتمالاً ساکنان تپه حصار از جویه‌های سطحی و کانال‌های کوچک هم برای انتقال آب رودخانه‌ها و چشمه‌ها به دشت استفاده می‌کردند. وجود لایه‌های ضخیم رسوبات و آثار آبرفته در اطراف تپه نشان می‌دهد که مردمان تپه حصار از کشاورزی آبی در کنار کشاورزی ده بهره می‌بردند. یافته‌های گیاه باستانشناسی در تپه حصار نشان داده است که غلاتی چون گندم و جو کشت شده. این گیاهان نیازمند آبیاری منظم هستند. ساکنان تپه حصار احتمالاً از کانال‌های روباز و ذخیره آب در حوضچه‌ها یا مخازن خاکی استفاده می‌کردند. این الگو مشابه محوطه‌های همدوره مانند تپه سیرگ و شهر داد است. مطالعات جدید نشان داده که در اواخر 1003 پیش از میلاد اقلیم منطقه دامغان خشک‌تر شده و این انفشار بیشتری بر منابع آبی وارد کرده و میتواند یکی از عوامل افول استقرار گسترده در تپه حصار دامغان باشد. اما ببینیم که وضع اقتصادشون مبتنی بر چه اصولی بوده، یعنی کشاورزی، دامداری و غیره چیزی بوده. یکی از پایه‌های اصلی اقتصاد تپه حصار کشاورزی بوده. بقایای دانه‌های گندم، جو و ارزن در لایه‌های مختلف به ویژه حصار 2 و 3 شناسایی شدند. این هم نشان می‌دهد که مردم حصار به کشت غلات
وابستگی زیادی داشتند و تولید مازاد برای مبادله نیز فراهم می‌کردند. استفاده از ابزارهای سنگی و فلزی کشاورزی مانند داس های سنگی و تیغ‌های مفرغی این فعالیت‌ها را تایید می‌کند. بقایای استخوان‌های حیوانات، گاو، گوسفند، بز، اسب در کاوش‌ها به وفور به دست آمده است. تحلیل‌های باستان جانوری نشان می‌دهد که دامداری به ویژه گوسفند و بز منبع اصلی گوشت، لبنیات و مواد خامی مانند پشم و پوست بوده است. اهمیت ویژه اسب در دوره حصار 3 دیده می‌شود که نشانه از جایگاه حمل و نقل و شاید منزلت اجتماعی باشد. سفالگری در تپه حصار آن را به یکی از مراکز شاخص سفالگری در نجد ایران بدل کرده بود. سفالهای متنوع با نقش‌های هندسی حیوانی از حصار 2 و 3 شهرت دارند و بخشی از این تولیدات احتمالاً برای مبادله یا تجارت منطقه‌ای بوده. یافته‌های متعدد مسی و مفرغی از جمله سنجاق‌ها، خنجر، ابزار، زیورآلات نشان می‌دهد که صنعت فلزکاری در تپه حصار پیشرفته بوده. در 1003 شاهد تخصصی تر شدن فلزکاری و تولید اشیای پیچیده فلزی هستیم. در تپه حصار آثار و اشیایی یافت شد که منشأ غیر محلی دارند مانند سنگ‌های نیمه قیمتی، برخی ظروف وارداتی. این شواهد نشان می‌دهد که حصار در شبکه داد و ستد منطقه نجد ایران و حتی در ارتباط با بین‌النهرین و آسیای مرکزی نقش داشته است. مسیر جغرافیایی حصار در حاشیه دشت دامان و در راه گذرگاه‌های البرز شرقی و کویر آن را به یک نقطه استراتژیک برای مبادلات تبدیل کرده بود. همچنین اشیای همراه تدفین‌ها شامل مهره‌های سنگی و شیشه‌ای، زیورآلات فلزی و تزئینی و اشیای استخوانی نشانگر رونق صنایع دستی بوده است. تولید این اشیا هم مصرف محلی داشته و هم احتمالاً در مبادلات به کار می‌رفته. خلاصه آن که اقتصاد مردم تپه حصار ترکیبی از کشاورزی، غلات، دامداری به ویژه بز و گوسفند، سفالگری پیشرفته، فلزکاری و صنایع دستی بوده. اما در رابطه با مسیرهای تجاری که ما در تپه حصار چند موردش اشاره کردیم. تپه حصار به ویژه در عصر برنز از اهمیت اقتصادی و مبادلاتی والایی برخوردار بود. به ویژه دقیقا زمانی که شبکه‌های تجاری بلندبرد در نجد ایران و فراتر از آن شکل گرفتند. شواهد باستانشناسی و مطالعات تطبیقی نشان می‌دهند تپه حصار نقش گره‌ای میان راهی داشته است. هم ارتباطاتی به سمت نجد مرکزی ایران و جلگه‌های بین‌النهرین، هم پیوندهایی به سمت آسیای میانه و خراسان که محموله‌های مانند لاجورد و برخی مواد معدنی را منتقل می‌کردند. به عبارت دیگه تپه حصار در مسیر شرقی و غربی یه حلقه‌ای قرار داشت که بین آسیای میانه، بدخشان، بین‌النهرین، خلیج فارس میانجیگری می‌کرد. مسیرها و جهت‌های کلی مسیر شرق به غرب بوده، خطی که از منابع لاجورد بدخشان به سمت غرب بین‌النهرین می‌آمد و از کنار تپه حصار عبور می‌کرد و به شبکه آن متصل می‌شد. شمال شرق، جنوب غرب ارتباطات با مرکز نجد ایران و نواحی جنوبی ایران، تبادل کالاهای کشاورزی، صنایع دستی، مهرها، نشانه‌های هویتی میان سایت‌های همدوره در نواحی اطراف دامغان از جمله این موارد است. اما در مورد معماری تپه حصار دامغان، یکی از شاخصه‌های برجسته تپه حصار معماری متنوع و گسترده آن است. کاوش‌ها نشان دادند که در طول دوره‌های مختلف استقراری ساکنین به تدریج به فنون معماری خود را توسعه دادند و از ساختمان‌های ساده خشتی به بناهای پیچیده و مستحکم رسیدند. در معماری حصار یک ساختمان‌ها عمدتاً ساده کوچک بودند، اغلب تک اتاقه یا 2 اتاق کوچک. دیوارها از خشت خام بدون پایه فونداسیون سنگی ساخته می‌شدند. کف‌ها معمولاً از خاک فشرده یا لایه از سنگریزه بودند. سقف‌ها با چوب و گل پوشانده می‌شدند.
فضاها کاربردی و محدود بودند و نشانه از فضاهای اختصاصی یا انبارهای بزرگ دیده نشد. در معماری حصار 2 ساختمان‌ها بزرگتر، منظم‌تر شدند، شامل چند اتاق متصل به هم بودند. برخی بناها دارای فونداسیون سنگی، دیوارهای ضخیم‌تر بودند. استفاده از کانال‌های کوچک برای هدایت آب مشاهده شده که نشان دهنده افزایش مهارت مهندسی است. تقسیم فضاها به کاربردهای مختلف مسکونی، انبار، کارگاه آغاز شده در حصار 2. اما در مورد حصار 3 ظهور ساختمان‌های چند اتاقه و پیچیده با دیوارهای سنگی و آجری، برخی بناها دارای حیاط مرکزی کوچک، فضاهای ذخیره‌سازی، اتاق‌های اختصاصی بودند. سیستم‌های جمع‌آوری آب و کانال‌های آبرو نشانه مدیریت شهری پیشرفته بودند. برخی بناها دارای کف‌های سنگ فرش شده بودند. ساختمان‌ها و فضاهای آن بازتاب دهنده رشد اقتصادی و پیچیدگی اجتماعی ساکنین بودند. بناهای آیینی و کارگاهی در لایه‌های میانی و بالای تپه حصار 2 و 3 تعدادی ساختمان با ویژگی‌های آیینی و مذهبی شناسایی شدند. این بناها معمولاً در مرکز محوطه یا در بخش‌های برجسته تپه قرار داشتند. پلن‌ها شامل اتاق‌های کوچک و فضاهای باز بود. برخی از آنها دارای سکوی مرتفع یا پایه‌های خشتین برای قرار دادن اشیاء آیینی بودند. یافته‌های مربوط به این ساختمان‌ها شامل ظروف خاص، پیکره‌های کوچک و گاه زیورآلات آیینی است. چنین بناهای احتمالاً محلی برای مناسک مذهبی یا تجمعات اجتماعی مهم مورد استفاده قرار می‌گرفتند. در دوره حصار 2 و 3 کارگاه‌های تولید سفال و فلزکاری شناسایی شدند. مواد و مصالح ساختمانی در این در واقع معماری‌ها، مهمترین ماده ساختمانی خشت‌های دستساز بودند که از گل رس محلی ساخته شده و در آفتاب خشک می‌شدند. اندازه خشت‌ها متفاوته، اما در برخی موارد به خشت‌های بزرگ مستطیل شکل شباهت داره. برای اندود دیوارها و کف‌ها از گل و کاهگل استفاده می‌کردند. در بعضی بناها آثار لایه‌های اندود سفید رنگ یا گچینه دیده شده. برای تیره‌های سقف احتمالاً چارچوب درها از چوب استفاده می‌شده. سنگ در معماری عمومی نقش زیادی نداشت، اما برای پیسازی و گاه در دیواره گورها به کار می‌رفته. منابعی که این مسائل ازش تامین می‌شده عبارت بودند گل و رس از رسوبات دشت دامغان و بستر رودخانه‌ها تهیه می‌شد. چوب از جنگل‌های البرز شمالی به دست می‌آمد. سنگ از کوههای پیرامون دامغان و مسیرهای جنوبی البرز بود. گچ آهک شواهدی از استفاده‌های محدود در اندود دیوارها وجود دارد که نشان دهنده دسترسی به منابع کانی در کوههای اطراف است. دیوارها معمولاً قطور 60 تا 90 سانتیمتر بوده تا پایداری بنا را تضمین کنند. وجود اتاق‌ها، اجاق‌ها، تنورها و انبارهای ذخیره غله در فضاهای خانوادگی نشان دهنده کاربری چند منظوره در معماری است. اما در شهر سوخته ما در تپه حصار یک بنای سوخته‌ای رو شناسایی شده. در جریان کاوش‌ها در لایه‌های مربوط به حصار 3 که به حدود 2800 تا 1900 پیش از میلاد نسبت داده می‌شود، اشمیت بنایی را کشف کرد که شواهدی از سوختگی شدید در آن وجود داشت. اشمیت در این گزارش خود به صراحت اشاره می‌کند که بقایای سوختگی درک ما از پایان دوره سکونت در این بخش را تقویت می‌کند و می‌تواند با تغییرات سیاسی و فرهنگی منطقه همراه باشد. ساختمان سوخته بعدها به یکی از شاخص‌ترین یافته‌های حصار 3 تبدیل شد و در تحلیل‌های مربوط به افولی فرهنگ همواره مورد استفاده قرار گرفت. این بنا که مشاهده می‌کنید تصویر در واقع خیالی است که اشمیت از اون بنای سوخته زده. این بنا از چند اتاق و فضای بسته تشکیل شده بود. دیوارها عمدتاً از خشت و گل ساخته شده بودند و آثار چوب در سقف‌ها نیز به جای مانده.
بخش زیادی از دیوارها، کفها و بقایای سقف به شدت سوخته بودند. لایه‌های ضخیم خاکستر و چوب نیم سوخته نشان می‌دهد که آتش سوزی بسیار گسترده و ویرانگر بوده. شدت حرارت به اندازه بوده که برخی از اشیاء سفالی تغییر شکل پیدا کرده بودند. در میان اتاق‌ها اشیاء مانند ظروف سفالی، ابزار سنگی و فلزی، بقایای انبار شده پیدا شد. این امر نشان می‌دهد که آتش سوزی ناگهانی رخ داده و فرصت جابجایی اشیا وجود نداشته. اشمید احتمال داده که این ساختمان کاربردی مسکونی انباری یا حتی نوعی فضای اداری اقتصادی داشته باشد. وجود اشیاء متنوع و بقایای انبار نشانگر اهمیت کاربردی این بنا بوده است. اشمید در گزارش‌های خود به قطع نمی‌گوید که این آتش سوزی ناشی از حادثه بوده یا حمله، اما شواهد او به سمت یک پایان خشونت‌آمیز و ناگهانی میل دارد. برخی پژوهشگران بعدی این رخداد را نشانه حمله یا درگیری در پایان حیات فرهنگی 1003 دانستند. برای اشمید ساختمان سوخته یک شاهد کلیدی بود که نشان می‌دهد پایان دوره 1003 با یک گسست ناگهانی همراه بود، نه صرفاً یک تغییر تدریجی. اما در مورد شهرسازی تپه حصار باید اشاره کرد که تپه حصار دامغان نمونه برجسته از شهرسازی پیش از تاریخ در نجد ایران است که با معماری خشتی، اقتصادی مبتنی بر کشاورزی، دامداری، سفالگری و فلزکاری پیشرفته و آداب تدفین شناخته شده. شهرسازی در تپه حصار یکی از مباحث مهمی است که در کاوش‌های باستانشناسی از زمان اریک اشمید تا پژوهش‌های جدید توجه ویژه‌ای به آن شده است. تپه حصار را می‌توان یک مرکز شهری کارگاهی منطقه‌ای دانست که به تدریج از یک اجتماع روستایی کوچک به یک مرکز شهری با ساختار پیچیده‌تر تبدیل شد. این محوطه همچنین به دلیل نقش آن به عنوان پل فرهنگی بین تمدن‌های ایران و بین‌النهرین از اهمیت برخوردار است. در تپه حصار خانه‌ها در قالب واحدهای خانوادگی و گاه به شکل خوشه‌ای سازمانی یافته بودند. این الگو نشان دهنده رشد تدریجی بافت شهری از روستا به یک اجتماع نیمه شهری است. بخش‌های مشخص تپه به کارگاه‌های فلزکاری و سفالگری و نساجی اختصاص داشت. یافته‌های کوره‌ها، تنوره‌ها و ابزارهای کارگاهی نشانگر جداسازی نسبی فضاهای تولیدی از مسکونی است. در حاشیه بخش‌های مسکونی چندین گورستان شناسایی شده است. این تفکیک کاربردی بخش از شهرسازی تپه حصار محسوب می‌شود. بخش‌های آیینی و تدوینی محوطه نشان دهنده جنبه مذهبی اجتماعی شهرسازی است، گرچه شواهدی از یک معبد عظیم به دست نیامده است. شواهد مستقیم از خیابان‌ها و کوچه‌های منظم وجود ندارد، اما آثار گذرگاه‌های باریک میان خانه‌ها و فضاهای کارگاهی کشف شده. با توجه به ساختار تدفینی و کارگاهی به نظر می‌رسد شبکه ارتباطی بیشتر به صورت ارگانیک شکل گرفته، نه بر اساس برنامه‌ریزی هندسی. کانال‌ها و آبراهای کوچک برای جمع‌آوری آب سطحی و استفاده در امور کارگاهی وجود داشته است. خانه‌ها و کارگاه‌ها دارای انبارهای غله، سفالهای ذخیره‌ای بزرگ بود که نشان دهنده نقش اقتصاد و شهری تپه حصار است. در اوج شکوفایی تپه حصار 2 و 3 تخمین زده می‌شود جمعیت چند هزار نفری در این محوطه زیستند. این تراکم جمعیت نیازمند سازمان فضایی پیشرفته‌تر از یک روستای ساده بوده است. شهرسازی تپه حصار در ارتباط مستقیم با مسیرهای تجاری شرق و غرب نجد ایران، دامغان گروان از شمال، دامغان خراسان از شرق، دامغان ری از غرب شکل گرفته است. اما اگر بخواهیم که سکونتگاه‌های همدوره با تپه حصار رو نام ببریم، باید اشاره کنیم که تپه حصار دامغان که در اوجش در حدود 2800 تا 1900 پیش از میلاد است، در عصر مفرق همزمان با این سکونتگاه ها محوطه‌های مهم دیگری وجود داشتند که میتوان
به صورت خلاصه به چند مورد از آنها اشاره کنیم. در جهت شمال و شمال شهر تورنگ تپه گرگان، یاریم تپه گرگان، تپه گوران در گرگان، تپه قلعه جیغ در گرگان. در مرکز نجد ایران چشم علی در شهر ری، تپه قیطریه تهران. در جنوب و جنوب شرق تل ابلیس کرمان، تپه یحیای کرمان، شهداد کرمان، تمدن جیروف در منطقه هلیرود، تمدن شهر سوخته سیستان. در غرب گنج دره در کرمان که در جلساتی ما در موردش صحبت خواهیم کرد، تپه گودین کنگاور، تپه سیلک کاشان، 7 تپه در خوزستان، چوغامیش در خوزستان. بیرون از مرزهای ایران در بخش‌های شمالی آلتین تپه ترکمنستان، نمازگاه تپه ترکمنستان. در قسمت شرقی مهرگره در بلوچستان و پاکستان، مندیگک در افغانستان و در ایندوس ولی، موهنجودارو و هاراپا رو میتوان تمدن‌هایی که همزمان شد. اما در سمت غرب تمدن سومر، امپراتوری اکد و بابل کهن از همدورهای تپه حصار دامغان به شمار می رود. یه تعدادی از این محوطه‌ها رو در اینجا مشاهده میکنیم. اما در مورد وضعیت قوانین حقوقی در تپه حصار، در تپه حصار قوانین مدون و نوشته تا کنون پیدا نشده، اما شواهد باستانشناسی نشان میدهد که از هزاره سوم تا 4 قبل از میلاد در این مرکز شهری صنعتی نهادها و رویه‌های نظم‌بخشی اقتصادی و اجتماعی نظیر کنترل صاحب کالا، ثبت مهرها، پلم‌ها، طبقات اجتماعی متمایز و سازگارهای محلی حل و فصل تعارضات شکل گرفتند. تنوع شدید در گروه‌های تپه حصار نشان دهنده افزایش تمایز اجتماعی و مالکیت متمرکز است. این تمایزها معمولاً با حقوق متفاوت نسبت به دارایی، دسترسی به منابع و اقتدار نمادین همراه بودند. بررسی‌های استخوان‌شناسی روی اسکلت‌ها نشان می‌دهد که درصد قابل توجهی از افراد آثار ضربه جمجمه‌ای یا صدمات مرتبط به خشونت را دارند. این امر به نحو حتمی نشان می‌دهد که برخوردهای خشونت‌آمیز وجود داشته که احتمالاً نیاز به سازوکارهای محلی حل و فصل ایجاد می‌کرده است. بررسی‌ها نشان می‌دهد که این خشونت‌ها در دوره‌های مختلف شدت و الگوهای متفاوتی داشتند. وجود سازمان تولید تخصصی و تجارت در تپه حصار خود خبر از وجود قواعد عملی تنظیم کار و مالکیت در تپه حصار را به عنوان یک مرکز ساخت فلزات، تولید سفال، کارگاه سنگ، تجارت با مناطق همسایه نشان می‌دهد. خلاصه آنکه تپه حصار جامعه‌ای دارای طبقات اجتماعی و از وجه اقتصادی سازمان یافته بوده که از طریق مهرها، تدفین‌های ممتاز، شواهد تولید و انبارداری نوعی حقوق عرفی و اداری را پیاده می‌کرده است. ما در مورد موقعیت خانوم‌ها در تپه حصار، داده‌های باستانشناسی اغلب به صورت غیر مستقیم و از طریق یافته‌های مادی مانند اشیا، گورها، ساختارهای معماری تفسیر می‌شوند. با استناد به مطالعات انجام شده در تپه حصار می‌توان در مورد جایگاه زنان تحلیل‌هایی را ارائه داد. در تپه حصار به ویژه در دوره‌های حصار 2 و 3 گورهای متعددی کاوش شدند که شامل اشیاء تدفینی مانند زیورآلات، ابزار و ظروف هستند. برخی از این گورها که به زنان اختصاص داشته حاوی زیورآلاتی مانند علنگو، گردنبند و سنجاق‌های تزئینی هستند. این اشیاء نشان دهنده منزلت اجتماعی قابل توجه برای برخی زنان است، زیرا چنین اقلامی معمولاً با افراد دارای جایگاه اجتماعی بالا مرتبط هستند. یافته‌های تپه حصار مانند ابزارهای بافندگی، دوک‌ها و وزنه‌های سنگی نشان می‌دهد که زنان احتمالاً در فعالیت‌های اقتصادی مانند تولید پارچه نقش مهمی داشتند. در جوامع باستانی نجد ایران
بافندگی با زنان مرتبط بوده و این فعالیت بخشی از اقتصاد خانگی و حتی تجارت منطقه‌ای اهمیت داشته. برخی از یافته‌های تپه حصار مانند مجسمه‌های کوچک زنانه که ممکن است به الهه‌های مادر یا نمادهای باروری مرتبط باشند، نشان دهنده اهمیت زنان در آیین‌ها و باورهای مذهبی است. اما در مورد نحوه تدفین، مطالعه تدفین‌ها اطلاعات مهمی در مورد سازمان اجتماعی، باورهای دینی و شیوه زندگی ساکنان تپه حصار ارائه می‌دهد. تدفین‌ها شامل خاکسپاری‌های ساده و گاه تدفین‌های پیچیده با اشیا همراه است. مکان تدفین‌ها در طول دوره‌های مختلف تغییر کرده و نشان دهنده تحولات فرهنگی و اجتماعی است. تدفین‌های دوره حصار یک اغلب در داخل ساختمان‌ها یا حیاط‌های کوچک انجام می‌شد. اشیای همراه محدود و شامل چند ظرف سفالی و ابزار ساده بود. شیوه خاکسپاری مستقیم و ساده بود، بدون سازه خاص یا تزیینات. این نوع تدفین‌ها نشان دهنده باورهای دینی ابتدایی و جامعه کشاورز و دامدار است. اما تدفین‌های دوره حصار دو خارج از ساختمان‌ها و در داخل محوطه‌های مشخص انجام می‌شد. اشیا همراه ظروف سفالی، ابزار فلزی و زیورآلات بود. گورها معمولا شامل یک یا چند فرد و اشیا بودند. تنوع اشیا و روش خاکسپاری نمایانگر افزایش اهمیت آیین‌ها و باورهای دینی است. این دوره تحولات فرهنگی و اقتصادی را در زمینه خاکسپاری منعکس می‌سازد. اما تدفین‌های دوره حصار سه اشیاء تدفینی بسیار متنوع پیشرفته تر شدند. برخی گورها شامل مجموعه کاملی از ظروف، ابزارها و زیورآلات بود. موقعیت گورها و شیوه چیدمان آنها نمایانگر سازمان اجتماعی پیشرفته و باورهای آیینی پیچیده بود. استفاده از اشیای فلزی و سنگی همراه با تدفین‌ها نشان می‌دهد که جامعه اهمیت اقتصادی و اجتماعی اشیای همراه با مردگان را می‌دانست. تدفین‌های دوره 1003 نشان دهنده این بود که گورها در این دوره ساختار پیچیده‌تر داشتند. برخی شامل چند اتاق کوچک بودند. اشیای همراه شامل ظروف سفالی، ابزار فلزی، زیورآلات و گاه پیکرهای کوچک بودند. برخی تدفین‌ها نشان دهنده طبقات اجتماعی متفاوت هستند. گورها با اشیای فراوان مربوط به افراد یا جایگاه بالاتر و گورهای ساده‌تر به افراد عادی تعلق داشتند. مکان گورها در بخش‌های خاص تپه و نزدیکی بناهای آیینی ارتباط بین مراسم به تدفین و فعالیت‌های مذهبی را نشان می‌دهد. تنوع گورها و اشیای همراه آنها نشان دهنده سازمان اجتماعی پیچیده و طبقه بندی شده بود. تدفین‌ها نشان می‌داد که ساکنان تپه حصار به نقش و اهمیت افراد در جامعه آگاهی داشتند. برخی اشیای تدفینی به ویژه زیورآلات و ابزارهای فلزی نمادی از قدرت و وضعیت اجتماعی افراد محسوب می‌شدند. وجود پیکره‌ها، ظروف ویژه و اشیای تزیینی در گورها بیانگر باورهای مذهبی و مراسم آیینی پیچیده بود. تغییرات در روش‌های خاکسپاری از دوره حصار 1 تا 3 نشان دهنده تحول در باورهای دینی و فرهنگ مردگان است. برخی گورها احتمالاً محلی برای مناسک خاص و مراسم یادبود بودند. لازم به ذکر است در حفاری‌های دانشگاه پنسیلوانیا توسط اریک اشمیت حدود 580 تدفین به طور دقیق ثبت و مستند شده. در بررسی‌های بعدی که بیشتر بازخوانی و مقایسه داشت، رابرت دایسون به این نکته تاکید کرد شمار گورها در حصار باید بیش از آن چیزی باشد که اشمیت ثبت کرده. او اشاره کرد که بسیار از گورها نادیده ماندند. برآورد کلی او 1200 تدفین بود. توزیع از و هیئت ایران ایتالیایی در سال 1976 هنگام بازخوانی کاوش‌های حصار و بررسی‌های تطبیقی محوطه‌های آسیای میانه کرمان تخمین زدند که مجموع تدفین‌ها باید بین 1500 تا 1600 مورد باشد.
اما بر اساس کاوش‌های باستانشناسی ببینیم که باورهای مردم تپه حصار چگونه بوده. پژوهش‌های باستانشناسی در مورد باورهای دینی، آیینی و اعتقادی مردم تپه حصار اطلاعات قابل توجهی ارائه کردند. گورستان‌های متعددی در لایه‌های مختلف حصار به دست آمدند. درون این گورها تدفین‌ها همراه با اشیای جنبی چون ظروف سفالی، مهرهای تزئینی، ابزار فلزی و گاهی سلاح دیده می‌شوند. وجود چنین همراهی‌ها نشان دهنده اعتقاد به زندگی پس از مرگ و انتقال دارایی‌ها به جهان دیگر است. از تپه حصار پیکرک‌های سفالی و گلی انسان و حیوان به دست آمده که به احتمال زیاد نقش آیینی و نیایشی داشتند. برخی از این پیکرک‌ها با تاکید بر اندام‌های باروری مانند زن ایزد بانوی مادر شناخته شده که بیانگر به باروری، کشاورزی و حاصلخیزی بوده است. مرغ‌های یافت شده در تپه حصار دارای نقوش جانوری، هندسی و گاه صحنه‌های ترکیبی هستند که علاوه بر کارکرد اقتصادی بیانگر مفاهیم نمادین و احتمالاً باورهای اسطوری مردم ناحیه هستند. تا کنون در تپه حصار بنای مشخصی که به طور قطع بتوان آن را معبد یا پرستشگاه نامید کشف نشده. بیشتر فضاهای معماری مسکونی یا کارگاهی مانند سفالگری، فلزکاری تشکیل داده شدند. با این حال برخی پژوهشگران مثل دایسن و مجیدزاده بر این باورند که ساختمان بزرگتر با پلان پیچیده در دوره حصار 3 که اگه خاطرتون باشه به بنای سوخت معرفی کردیم ممکن است کاربردی آیینی اجتماعی داشته، اما شواهد قطعی برای تعیین یک معبد یا زیارتگاه همچون چغا، زنبیل و شوش وجود ندارد. در آخر اشاره کنیم ببینیم که ویژگی‌های منحصر به فرد تپه حصار چی هستش. در تپه حصار دامغان چندین یافته بسیار شاخص و منحصر به فرد به دست آمده که این محوطه را در مقایسه با بسیار از محوطه‌های همدوره خود در نجد ایران برجسته می‌کنند. برخی از مهمترین وجوه یکتای باستانشناسی تپه حصار عبارتند است. در لایه‌های دوره دوم حصار سفال‌های نخودی با نقش‌های سیاه و قرمز از جمله نقش بزرگ‌کوهی با شاخه‌های بلند هلالی، مارهایی در هم تنیده، پرندگان و نقوش هندسی منظم به دست آمده. این نقوش از نظر تنوع و ظرافت نسبت به سفال‌های همدوره در تپه‌های چون سیلک یا گیان ویژگی خاصی دارند و نشان دهنده نوعی مکتب هنری مستقل در حصار است. در گورستان تپه حصار قبوری به دست آمد که در آنها همراه با اسکلت‌ها، سلاح‌های مفرقی، اشیای سنگی، مورها و ظروف سفالی قرار داده شدند. یکی از اشیای استثنایی شمشیرهای مفرقی بلند است که از نظر شکل و فناوری در ایران بی‌نظیرند و در کل نجد ایران کمیاب بوده است. در حصار بقایای کارگاه‌های فلزکاری و مصنوعات فلزی و مفرقی کشف شد. برخی از این اشیا مانند خنجرها و سرنیزه‌های مفرقی در کنار سفال‌های خاص حصار نشان دهنده تخصص بالای صنعتگران محلی دارند. اهمیت این موضوع در آن است که حصار یکی از معدود محوطه ایران است که از هزاره سوم پیش از میلاد شواهد همزمان کشاورزی پیشرفته، سفالگری هنری و فلزکاری پیچیده را در کنار هم دارد. در کاوش‌ها چند مهره استوانه‌ای با سبک تصویری آشوری بابلی کشف شد. اما در مورد گزینه کتابشناسی چند مورد قابل توجه هستش. یکی از منابع بسیار مهمی که هست و خوشبختانه آقای اشمیت اینا را جمع آوری کرده کتاب Excavation at تپه حصار دامغان که حفاری های تپه حصار دامغان هستش. این کتاب حاوی اطلاعات ارزنده در مورد کاوش ها از روزهای اولی است که اومده و اون مشکلاتی که داشته اینا رو بهش اشاره میکنم، گرما و غیر و ذالک، و تمام یافته ها در این کتاب مستندسازی و طبقه بندی شده. کتاب دیگه هستش از خود اشمیته که اختصاص فقط به
تپه حصار داره، مربوط به حفاری‌های سال 1931 هستش. کتاب دیگه هستش که در مورد همون خانم آیشه گورسان سالزمند که اشاره کردم، ایشون اومده The New Chronology of the Bronze Age Settlement of تپه حصار ایرانه که در واقع گاهنگاری سکونتگاه عصر برنز تپه حصار رو آمده انجام داده و گفتیم که ایشون مأموریت پیدا کرد طرف دانشگاه که بیاد یافته های اشمیت رو داکیومنتیشن کامل بکنه. کتاب دیگه هستش مال کریستوفر تورنتون هستش که در مورد این هم در مورد این سکونت طبقه بندی در واقع عصر سکونتگاه عصر برنز تپه حصار هستش. کتاب دیگه هستش که در واقع در مورد تپه حصاره که در مورد Conservation and Management Plan، در مورد حفاظت و طرح‌های مدیریتی هستش در رابطه با تپه حصار. کتاب دیگه هستش که محصول ششمین کنگره بین‌المللی باستانشناسی در خاورمیانه نزدیک هستش که اطلاعات بسیار خوبی در مورد تپه حصار میده. کتاب دیگه هستش تپه حصار در واقع مرکزی در واقع یک در واقع صنعتی هستش، صنعت عمده‌ای در مرکز نجد ایران هستش. کتاب برای در واقع حفاری های آقای اشمیت هستش که این مورد بازنگری قرار دادن در این کتاب. کتاب در واقع گزارش اولیه در مطالعات سطحی هستش که این خانم بولگارلی انجام داده. این یک روش جدید در باستانشناسی هستش که میان روی سطح بررسی میکنن بدون اینکه حفاری بکنن یا گمانه بزنن. خیلی اخیراً این روش رو استفاده میکنن که این خانم آمده در تپه حصار یک سری گزارش هایی رو تهیه کرده از بررسی در واقع سرفیس سروی، یعنی بررسی سطحی. کتاب دیگری هستش در رابطه با تپه حصار در دوره 4 قبل از میلاد هستش که در مجله علوم باستانشناسی چاپ شده. کتاب دیگه هستش در مورد تپه حصار هستش که چند نفر از نویسندگان کتاب رو تهیه کردند. کتاب کاوش‌های تپه حصار دامغان که آقای کوروش روستایی، یکی از باستانشناسان خوب ما و در میراث فرهنگی کارهای اشمیت رو در واقع اون کتابشون رو به فارسی ترجمه کردند. کتاب دیگری در مورد به نام حصار در حصار هستش. من فقط آیین رونماییش رو پیدا کردم ولی خود کتاب رو متاسفانه پیدا نکردم، ولی به هر حال این کتاب در اومده به نام حصار در حصار در رابطه با دامغان و تپه حصاره. کتاب حصارهای تاریخ دامغان هستش که اطلاعات خوبی در مورد دامغان و تپه حصار میده. کتاب دیگری هست چگونگی تدفین مردگان در عصر آهن در فلات مرکزی ایرانه که بخش زیادیش هم به تپه حصار دامغان میپردازه. مقاله است در رابطه با بررسی عناصر نمادین در نقوش سفاله‌های تپه حصار هستش. مقاله در مورد بررسی‌های باستانسنجی در تپه حصار دامغان با استفاده از روش‌های گرانی سنجی و مغناطیس سنجی هستش. مقاله دیگری هست در مورد نقش متغیرهای محیطی، اقتصادی و اجتماعی در رابطه بین فضاها در سیر تحولی
خانه‌های مسکونی، مراکز جمعیتی پیش از تاریخ ایران که مطالعه موردی است در مورد تپه زاغه، تپه حصار و شهر سوخته. مقاله در مورد واکاوی معماری پیش از تاریخ در شمال شرق فلات ایران با تمرکز بر تحولات معماری بخش‌های مسکونی آیینی تپه حصار دامغان. مقاله دیگری است در مورد گونه شناسی و شمایل نگاری مرغ‌های تپه حصار دامغان هستش. مقاله دیگری هستش مطالعه اشیاء سنگی تپه حصار دامغان 1004 تا دوم پیش از میلاد. مقاله در واقع که در مجله پیام باستانشناسی چاپ شده. مقاله هست بررسی‌های باستانشناسی منطقه تپه حصار دامغان با استفاده از مدل سازی پیشرو و وارونداده‌های رادار نفوذی به زمین. مقاله از بررسی گرافیکی نقوش جانوری سفاله‌های پیش از تاریخ تپه سیلک کاشان و تپه حصار دامغان هستش. به هر حال من تشکر میکنم از توجه و فرصتی که برای مشاهده این برنامه گذاشتید. شما رو به خدا میسپارم تا برنامه آینده که اختصاص به محوطه باستانشناسی، محوطه باستانی گنجدره در هرسین کرمانشاه داره. اگر هم در رابطه با این برنامه سوالی دارید در یوتیوب میتونید که سوالاتتون رو مطرح بکنید و من در حد دانش خودم بهش پاسخ خواهم داد. خیلی ممنون و متشکرم.